سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. من مشکان صالحی روش هستم، مدرس زبان انگلیسی. امروز میخوایم lesson 2 از یونیت 3 از کتاب تاپ ناچ 1A رو با هم دیگه بخونیم. ما تو این یونیت در مورد extended family صحبت کردیم و اعضای مختلف فامیلی رو بهتون معرفی کردیم و بهتون گفتم که مشابهش توی کتاب فاندامنتال A چنین درسی بود، البته نه به گستردگی این درس، و من یه ویدیو گفتم جداگانم ضبط کرده بودم که در مورد اعضای مختلف خانواده توش صحبت کردم، اونو بیشتر بسط داده بودم. اگه میخواین حتما با اون ویدیو که جز ویدیوهای لغات هست شماره 1 مراجعه بکنید. خب بریم سراغ درسمون. خب describe extended families، یعنی که خانواده extended گفتم که به معنی large or big familyه که متضادش میشه small family or nuclear family که تو اون مجموع لغته بهتون گفتم در موردش. خب other family relationship، یه سری ما در مورد نسبت‌های مختلف صحبت کردیم، حالا اینجا به یه سری نسبت‌های دیگه میپردازه. خب بریم گوش بدیم اول. Page 30. Vocabulary. Other family relationships. Exercise A. Read and listen. Stepfather, Stepmother, stepbrother, stepsister, stepson, stepdaughter, half-sister, half-brother. ما یه سری فامیل هایی داریم که بهشون میگیم نسبی، یه سری فامیل هایی داریم بهشون میگیم سببی. نسبی ها یه ارتباط خونی بینمون وجود داره ولی سببی ها یه دلیلی باعث شده که ما با اون خانواده یعنی با یه خانواده دیگه فامیل بشیم. ممکنه اون سبب که بیشتر مواقع همون ازدواج کردن هستش که ما با یه عده دیگه فامیل میشیم که یه سببی باعث این کار شده. خب حالا یه استدلال خود من دارم. حالا من هیچ وقت از کسی نپرسیدم ولی پیش خودم برای خودم این استدلال رو پیدا کردم. دفعه پیش بهتون گفته بودم این لاز، یعنی که خانواده همسر میشه، پدر مادر همسر میشه، بعد میشه فادر این لا، برادر این لا، سیستر این لا، اینها. من میگم این لا یعنی قانون دیگه. خب و یعنی که یک سری مناسبات یا یک سری ارتباطاتی که در اثر قانون به وجود اومده همون سببی میشه که با ازدواج هستش دیگه. یعنی مادر این لا یا فادر این لا یعنی اون مادر و پدری که در اثر یک علتی یا یک قانونی شدن حالا پدر مادر جدید یه فرد دیگه، مثلا مادر شوهر، پدر شوهر یا برعکسش. حالا یا بقیه هم که فامیل خونی هستن، نسبیه. ولی اینجا به یه دسته دیگه میپردازه. خانواده استپ فامیلی هستن، اصطلاحاً استپ فامیلی یعنی اینکه دوتا آقا خانومی که با هم دیگه ازدواج میکنن، خودشون از ازدواجهای قبلیشون فرزندانی دارن. حالا اینا که با هم ازدواج میکنن استپ فامیلی همدیگه میشن. حالا بخونیمش. Barry is my stepfather. He's my mother's second husband. میگه بری stepfather منه، یعنی ناپدری، نامادری، و او همسر دوم مامانمه، یعنی شوهر دوم مامانمه. جینا is my stepmother. جینا نامادری من هستش. She is my father's second wife. ایشون زن دوم پدرم هستن. خب اینجا جیم is my stepbrother. جیم نابرادری منه. His mother married my father. مامانش با بابام ازدواج کرده. Kyle is my stepsister. کایل ناخواهری منه. میگیم پایین اینجا. Carl is my stepson. میگه کارل استپسان منه، یعنی ناپسری من هستش. I married his father 3 years ago. من با باباش 3 سال پیش ازدواج کردم.
This is my stepdaughter. میگه ایشون نادختری من هستش. I married her mother when Tina was 5. میگه من با مامانش وقتی که تینا 5 سالش بود ازدواج کردم. حالا اینجا یه دوتا اصطلاح دیگه هستش که به نام half brother و half sister هستش. half brother و half sister وقتی هستش که گفتم دوتا خانم و آقا که با هم ازدواج میکنن، از ازدواجهای قبلیشون فرزندانی دارن، اونا میشن استپ فامیلی هم دیگه. ولی وقتی که ازدواج میکنن، از این ازدواج جدیدشون هم فرزندانی دارن که این فرزندان نسبت به اون برادر خواهرها که از همسر دیگه هستن half brother و half sister، یعنی که یا که مادر مشترک دارن یا پدر مشترک دارن. یا مثلا شنیدین دیگه میگن مادرشون یکیه پدرشون سواست، یا پدرشون یکیه مادرشون سواست. Donna is my half sister. We have the same mother but different fathers. میگه که دانا خواهر ناتنی مثلا حالا بگیریمش که مامان مشترک داریم ولی باباهامون متفاوتن. Rob's my half brother. راب هم مثلا برام ناتنیمه. خب حالا اینجا گفته که half brothers and half sister can also have the same father but different mothers. میگه برعکسش هم هست، میتونن که یک پدر یکسان داشته باشن، مادرای متفاوت. حالا اینجا چی گفته که ask your partner to find people in the photos. حالا میگه در مورد این تصاویر هی سوال جواب بسازید. مثلا چی؟ مثلا who's Carl's stepmother؟ چه کسی استپ مادر کارل هست یا نامادری کارل هستش؟ مثلا Carl's stepmother is gay و به همین ترتیب شما میتونید سوال مثلا who's half brother who's Donna's half brother؟ چه کسی برادر ناتنی داناست؟ مثلا Donna's half brother is Rob. خب حالا میرسیم این قسمت. گفته که یه listening comprehension داریم و گوش میدیم به این conversation ها. شما با این relationship ها رو اینجا بریم، همین step family و یا همین half brother half sister. خب گوش میدین یه بار، بعدش دوباره یه بار دیگه با هم گوش میدیم و جوابا رو چک میکنیم. لطفاً گوش بدید. Page 30. Exercise C. Listening comprehension. Listen to the speakers and infer the relationships. Use the vocabulary to complete each statement. Listen again if necessary. Speaker 1. Well, after a few years, my brother finally got married again. His new wife is really nice. She has 3 daughters, and I know he loves them a lot. Speaker 2. Carol and I are very close. Her mom married my dad when I was about 7, so we really grew up together. Speaker 3. My parents got divorced when I was only 3. After a few years, my father married again. We don't live together, but I call his new wife Mom. Speaker 4. Leo's a great kid. I'm really glad I married his mother. The 3 of us are really happy together. Speaker 5. Hank and I have the same father. My mom is his stepmother. His mother is my father's ex-wife. خب یه بار دیگه گوش بدیم چک کنیم. Page 30. Exercise C. Listening comprehension. Listen to the speakers and infer the relationships. Use the vocabulary to complete each statement. Listen again if necessary. Speaker 1. Well, after a few years, my brother finally got married again. After a few years, my brother finally got married again. یعنی برادرم دوباره ازدواج کرد. His new wife is really nice. New wife is really nice. She has 3 daughters. She has 3 daughters. And I know he loves them a lot. And I know he loves them a lot. یعنی میدونم که مثلا برادرش اونا رو خیلی دوست داره. خب her brother has 3 step daughters. step daughter یعنی 3 تا نادختری داره. Speaker 2. Carol and I are very close.
Carol and I are very close. یه کرول و من خیلی با هم نزدیکیم. closeیم. Close. Her mom married my dad when I was Her mom married my dad. مامانش با بابام ازدواج کرد. when I was about 7. When I was about 7. وقتی که من 7 سالم بود. So we really grew up together. We really grew up together. یعنی ما با هم واقعا بزرگ شدیم. پس میشه Carol is his step sister. Speaker 3. My parents got divorced when I was only 3. My parents got divorced when I was only 3. میگه مامان بابام جدا شدن وقتی که من فقط 3 سالم بود. 3. After a few years, my father married again. After a few years, my father married again. بعد از چند سال بابام ازدواج کرد دوباره. We don't live together, We don't live together. میگه با هم زندگی نمی کنیم. but I call his new wife Mom. But I call new wife mom. میگه ولی من مثلا خانم جدیده رو خانم باباشو مامان صدا میکنم. خب پس میگه she calls her stepmother mom. یعنی اون نامادرش رو مامان صدا میکنه. Mom. Speaker 4. Leo's a great kid. Leo is a really great kid. یعنی بچه واقعا خوبیه. I'm Leo. really glad I married his mother. I'm glad that I married with my mother. میگه خوشحالم که با مامانش ازدواج کردم. The three of us are really happy together. Three of us are really happy together. میگه ما ستایمون خیلی خوشحالیم که با هم دیگه زندگی میکنیم. پس Leo is his step son. ناپسریشه. Really happy together. Speaker 5. Hank and I have the same father. Hank and I have the same father. میگه هنگ و من پدر یکسان داریم. یعنی یه پدرمون یکیه. My mom is his stepmother. My mom is his stepmother. میگه مامان من نامادری اونه. His mother is my father's ex-wife. His mother is my father's ex-wife. میگه مامان اون زن سابق بابامه. خب میشه Hank is her half brother. خب این هم از این. بیایم پایین. دوباره simple present tense یا ریویو داریم. information question با what و where و when و how و الی و who. بخونیم یه بار سوالا رو. What do your in-laws do؟ میگه که پدر مادر همسر چی کار میکنن؟ کارشون چیه؟ Where do their grandparents live؟ میگه که پدر بزرگ مادر بزرگ اونها کجا زندگی میکنن؟ When do you visit your aunt؟ میگه که کی عمتو یا خالتو ملاقات میکنی؟ How often do you call your nephew؟ میگه چند بار، مثلا چند بار یه بار، مثلا چند دفعه، حالا بگیم چند دفعه به پسر خواهر یا پسر برادر زنگ میزنی. How many cousins do they have؟ چند تا عموزاده عمه‌زاده هرچی اونها دارن. What does your sister-in-law do؟ میگه که خواهر زن یا خواهر شوهرت یا جاریت حال هر کی شغلش چیه؟ Where does your niece live؟ دختر خواهر یا دختر برادرت کجا زندگی میکنه؟ When does he visit his aunt؟ میگه که خاله یا عمه او کجا کی اون خاله و عمه‌شو ملاقات میکنه. How often does she call her nephew؟ میگه چند بار او به برادرزاده یا خواهرزادش، پسری البته، آره دیگه برادرزاده دیگه، برادرزاده یا پسر خواهر یا پسر برادرش زنگ میزنه. How many cousins does he have؟ میگه چند تا اون عمه‌زاده یا عموزاده اینها داره. که ما سیمپل پرزنت تو دفعه پیش توضیح دادیم که گفتم که مفصلش توی فاندامنتالز ها هستش، اونجا خیلی مبسوط توضیحش رو دادم، ولی اینجا هم یه بازم بهش اشاره میکنم که گفتم برای روتین نمونه هابیچوال اکتیویتی مونه فکت و تایم تیبل ازش استفاده میکنیم. بعد برای I, you, we, they ما بیس فرم فعل رو داریم I live, you live, we live, they live. ولی برای سوم شخص he و she ما اسش سوم شخص به فعلمون میدیم، مثلا he lives, she lives. برای منفی کردنش از don't و doesn't استفاده میکنیم، مثلا I don't go to school by bus,
یا برای سوم شخص میگم she doesn't go to school by bus. خب و گفتم وقتی که does میاریم یا حالا منفیش چه سوالیش، دیگه فعلمون دوباره برمیگرده به حالت ساده خودش و برای سوالی کردن از do does دوباره استفاده میکنیم. مثلا do you go to school by bus یا does she go to school by bus. Yes he does. Yes she does. No she doesn't. Yes I do. No I don't. خب این هم که information questionشه که ما سر سوالامون که اگه بسازیم به همون شکلی که do does میانیم سر جمله و قبلش هم ما اون W چمونه میاریم مثل what, where, when و how often و الی آخر. و اگه who بود که برای چه کسی بود که گفته که همونطور که بهتون گفتم who as subject. وقتی که who as subject باشه یعنی به عنوان فاعل باشه ما از do does دیگه استفاده نمی کنیم. ما who رو میاریم و فعلمون رو به حالت سوم شخص بغلش قرار میدیم، چون مثلا ما نمیدونیم که چند نفر هستش و جوابمون به چند نفر اشاره داره، بنابراین بعد از who do does لازم نیست و فعل به حالت سوم شخص قرار میگیره. مثل اینجا who lives in Hong Kong. کی هنگ کنگ زندگی میکنه؟ ببینید who do does نداره وقتی که در مورد subject باشه یعنی در مورد فاعل باشه. ولی من میگم که who do you live with. تو با کی زندگی میکنی؟ چون شما میشه subject که خب ولی داریم در مورد یک مفعول یک شخص دیگه ای صحبت میکنیم. اینجا do does لازم داره ولی اینجا در مورد subject do does نمیخواد. فعل به حالت سوم شخص lives. who lives in Hong Kong. کی هنگ کنگ زندگی میکنه؟ مثلا میگم که I do, we do, they do, she does, he does, my sister does یا هر چیز دیگه. Not who does live in Hong Kong. غلطه. بعد که اینجا هم گفته که به اون فوتو استوری که تو درس صفحه اولمون تو پریویو بود نگاه بکنید و بعد اینفورمیشن کوئسچن ها توی زمان حال ساده رو پیدا بکنید. اینم که گرامر بوسترمون که آخر یونیت بهش میپردازیم. بریم صفحه بعدمون. بیایم اینجا. گفته complete the conversation with the simple present tense. شما میتونید ویدیو رو پاز بکنید، اینا رو در انجام بدین، این کانورسیشن رو کامل بکنید با simple present tense، بعد با هم دیگه چک میکنید. خب بریم اینجا. نمبر 1 گفته که خب به جواب نگاه میکنیم که بدونید که در مورد چی باید سوال بسازیم. گفته 3. خب میشه how many nieces and nephews do you have. چون اینجا my تو جواب اومده یعنی در موردش دارم از شما سوال میکنم دیگه. how many nieces and nephews do you have. چند تا برادرزاده یا خواهرزاده پسری دختری داری؟ 3 تا. my sister has 2 girls and my brother has a boy. بعدی my stepfather. خب گفتی تو جوابش هم نگاه کنیم میفهمیم که سوال در مورد چی باید بپرسیم. My stepfather works in a restaurant. Works in a restaurant. Really? What does he do? What does he do یعنی میگه که استفاده من توی رستوران کار میکنه. میگه واقعا چی کار میکنه؟ کارش چیه؟ What does he do? He is the chef and manager. سرآشپز و مدیره. خب number 3. My sister lives with her family in Dublin. Lives. خواهرم زندگی میکنه با خانوادهش تو دوبلین. Dublin. How many kids? How many kids does she have? چند تا بچه داره؟ I have 2 nephews, both adopted. میگه من 2 تا پسر خواهر دارم چون در مورد خواهرشه دیگه. جفتشون هم اداپتن یعنی جفتشون هم به فرزند خواندگی پذیرفته شدن. میریم سراغ نمبر 4. خب where چون جو جمعه your cousins. Where do your cousins live? Where do your cousins live? One lives in Thailand and the other lives in Norway. یکیشون تو تایلنده اون یکی دیگه تو نروژه. Wow. How often
Do you see them? How often do you see them؟ یعنی چند بار میبینیشون. They come home once a year. میگه اونها یه بار در سال مثلا برمیگردن میان خونه. حالا به خونهشون، سرزمینشون، کشورشون. Number 5. Where does your uncle work؟ چون uncle جمع نیستش، مفرده، پس does. Where does your uncle work؟ He works at the hospital around the corner. میگه اون بیمارستانی که سرنبشه کار میکنه. And چون اینجا yes or no question، اینجا هم سوالمون yes or no میشه. میگه Does your aunt work there too؟ Does your aunt work there too؟ میگه عمت هم اونجا کار میکنه؟ No, she doesn't. No, she doesn't. She is a homemaker or housewife، یعنی خانه داره. بیایم سراغ conversation modelمون. گوش بدید لطفاً. Page 31. Conversation model. Exercise A. Read and listen to people describing their families. Do you come from a large family? Not really. I have 2 brothers. What about aunts and uncles? Well, I have 3 aunts on my father's side, and on my mother's side, I have 2 aunts and 3 uncles. That's pretty big. خب میگه که Do you come from a large family؟ یعنی خانوادت بزرگ هستن، تو متعلق به یه خانواده بزرگی، از یک خانواده بزرگی. Not really. نه واقعا. I have 2 brothers. نه من 2 تا برادر دارم. What about aunts and uncles؟ در مورد عمو خاله و عمو اینا چی؟ Well, I have 3 aunts on my father's side. میگه از طرف پدری، یا میتونیم بگیم paternal و maternal میشن پدری و مادری. جفتشون هم adjective هستن. I have 3 aunts on my father's side. از طرف پدری 3 تا عمه دارم. And on my mother's side از طرف مادری I have 2 aunts and 3 uncles. 2 تا خاله دارم، 3 تا دایی. That's pretty big. میگه که نسبتاً بزرگه، یعنی خانواده. خب بعد اینجا هم همینو خواسته دوباره شما کانورسیشنتون حالا با اون اطلاعات خودتون کامل، با فامیل خودتون کاملش بکنید. اینجا بنویسین on my father's side, on my mother's side. اینجا چند تا عمه دارید، چند تا خاله دارید، عمو دارید، دایی دارید و توی این کانورسیشنتون بگنجونید. و گفته don't stop، متوقف هم نشید. ask for more information. tell me about your aunts. در مورد مثلا بعدش بیایم مثلا سوال جواب بکنیم، در مورد شغلشون بپرسیم، کجا زندگی میکنن، چند تا بچه دارن، چند بار میبینیمشون و اینها. مثلا گفته does she، هم مثل اون کانورسیشنی که توی قسمت بالا کامل کردیم، شما میتونید از این هم استفاده بکنید برای ادامه کانورسیشنتون. مثلا does she do they، حالا مثلا does she مثلا شغلشون میتونید بگیم does she a nurse or does she مثلا does she a doctor. do they live in مثلا New York or does she work in a hospital. is she، are they single, married اینا. بعد با what or where or when کجا زندگی میکنن، با کی زندگی میکنن، کجا کار میکنن، چند تا بچه دارن، چند بار میبینیشون، چند بار بهشون مثلا زنگ میزنی و اینها. و بعدش میتونید در موردش خیلی مبسوط صحبت بکنید. در مورد مثلا پارتنرتون بگین که my partner is a مثلا student. بعد شروع کنید در موردش حرف زدن. مثلا she is married, she has 2 children, she lives in مثلا Taiwan, she works in a big hospital, she is a مثلا حالا هر چیزی دیگه که بخواد. مثلا I see her twice a year. اون فرد و اون پارتنرتون رو بتونید اینجوری معرفی بکنید. خب درس امروزمون هم تموم شد. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. اگه سوالی دارین حتما کامنت بذارید. اگه ویدیوهای ما رو دوست دارین لایک کنید، ما رو سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله رو هم بزنید و همین. مراقب خودتون باشید. بای بای.